جهان را ثنا گویم خداوند جهان را، خداوند زمین و آسمان را. خداوندی که عالم چون بنا کرد، نگینش را نبی مصطفی کرد. نشان قدرتش دانی کدام است؟ نشان قدرتش دانی کدام است؟ محمد خاتم پیغمبران است. محمد را نشان قدرتش دان، که از او شد امارت نام انسان. وزان پس خمینی مرا یاد باد، وزان پس خمینی مرا یاد باد. نظامش سرافراز و آباد باد، کزو نام ما شد در عالم بلند. نیابد نظام بلندش گزند. بیا قاری اکنون سخن ساز کن، بیا قاری اکنون سخن ساز کن. در رحمتش را بیا باز کن. بخوان تا ببخشی به دلها قرار، کلام خداوند لیل و نهار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. صدق الله العظيم. اجماع الصلوات. که حضار عزیز و گرامی که
در این محفل ادبی به ما عزت بخشیدند. سلام بر شهر خون، شهر شهیدان. سلام بر شهر خون، شهر شهیدان. به خرمشهر، خونین شهر ایران. به لخنایی که بی سر استوارند، هزاران داغ روی سینه دارند. دعوت میکنم از حضور ارزشمند جناب آقای دهواری، ریاست محترم میراث فرهنگی شهرستان، که جهت گرامی داشته مقدم مهمانان به جایگاه تشریف بیارند. تمنا میکنم با صلواتی ایشون رو همراهی بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت یکایک شما سروران و بزرگواران و سپاس و ستایش میگویم خداوند سبحان را که توفیق و عنایت ورزید تا یک روز دیگر شکرگزار نعمتهای بیشمارش باشیم و درود و سلام میفرستم به روح پاک و مطهر نبی مکرم اسلام صلوات الله و سلامه علیه و علی آله و صحبه اجمعین. گرامی می‌داریم 28 اردیبهشت ماه روز جهانی موزه و هفته میراث فرهنگی و همچنین گرامی می‌داریم 3 خرداد ماه روز فتح خرمشهر، روز ملی مقاومت و ایثار. عرض خیر مقدم دارم خدمت یکایک شما سروران و بزرگواران معزز، معتمدین شوراهای اسلامی، مسئولین محترم دستگاه‌های اجرایی، هنرمندان و ویژه شما مردم شریف شهرستان سراوان. همچنین عرض خیر مقدم ویژه دارم خدمت برادر بزرگوار و استاد ارجمندم جناب مهندس سجادی، فرماندار محترم و محبوب شهرستان سراوان، که به حق همواره در کنار ما در جهت اطلاع فرهنگ اسلامی این خطه از میهن اسلامی گام‌های موثری را برداشته‌اند. با توجه به غنای فرهنگی تاریخی شهرستان سراوان که وظیفه و رسالت معرفی، حفظ و پاسداری و پاسبانی و انتقال آن به نسل‌های آینده را به عنوان دستگاه اجرایی، یکی از دستگاه‌های اجرایی متولی این امر که بر عهده داریم، در کنار حمایت و همدلی و همراهی شما مردم شریف شهرستان سراوان و دستگاه‌های اجرایی این شهرستان مناسب دیدیم با همکاری ریاست محترم اداره فرهنگ و ارشاد اسلامی این شهرستان جناب آقای اربابی، شهرستان سراوان را این بار به گونه دیگر و قابلیت‌هایش را همانطوری که در ابتدای سال نیز وعده داده بودیم که این بار با استفاده از توان شاعران و هنرمندان این شهرستانی که به شهرستان نخل و نگاره به علت وجود 1,800,000 اصل درخت خرما با 60 نوع رقم و تولید سالیانه 65,000 تن با وجود 40 سنگ نگاره به این عنوان نامگذاری شده است. بزرگواران مستحضر هستند که در شهرستان سراوان که شامل شهرستان‌های سراوان، سیبسوران و زابلی نیز باشد، تاکنون 420 اثر تاریخی مربوط به دوره‌های مختلف تاریخی پیش از تاریخ و اسلامی شناسایی شده است که از این تعداد 101 اثر در فهرست آثار ملی کشور به ثبت رسیده است. این آثار را عمدتاً سنگنگاره، تپه، مقبره، قلعه، مسجد و مدرسه و بناهای تاریخی تشکیل می‌دهند که وظیفه خود می‌دانیم با استفاده از همراهی و همدلی و همفکری شما تک تک عزیزان به شناخت قابلیت‌ها و معرفی این شهرستان، اهم از آثار تاریخی، فرهنگی، هنری و شخصیت‌ها بپردازیم که در ابتدای سال جشنواره سفر رو برگزار کردیم با عنوان جشنواره سفر شهرستان سراوان سرزمین نخل و نگاره و همچنین شهرستان زابلی کوهبیر چشمانداز طبیعت و همچنین توانستیم در فروردین ماه به همت و تلاش معتمدین شوراهای اسلامی و دستگاه‌های اجرایی این شهرستان از یکی از شخصیت‌های مهم شهرستان سراوان حضرت خواجه مرشد هم ضمن این که معرفی کردیم از این شخصیت بزرگوار نیز تجلیل کردیم و این برنامه‌ها رو انشالله هم در دستور کار خودمون داریم که به معرفی شخصیت‌های این شهرستان بپردازیم. البته این مهم به تنهایی میسر نمیشه و از همینجا خالصانه دست نیاز و یاری خود را به تک تک صاحبان فکر و اندیشه و کسانی که می‌خواهند در اطلاع فرهنگی شهرستان سهیمشن دراز می‌کنیم. راه‌اندازی 2 موضع در یک سال در شهرستان سراوان، موضع خاک کلپورگان و موضع محلی باشد که در این راستا عزیزان و بزرگواران زیادی نیز ما را در اهدای اشیاء تاریخی در موضع محلی شهرستان سراوان یاری دادند
که باز هم دست نیاز و یاری را دراز کرده و از عموم مردم شریف شهرستان سراوان تقاضامندیم با اهدای اشیا در غنای و پربار نمودن این موضع ما رو یاری بدهند. خود موضع محلی سراوان از قسمت‌های مختلفی تشکیل شده. قسمت معرفی سراوان هست، معرفی بلوچستان هست، معرفی نگاران هست، معرفی آداب و رسوم منطقه هست، آیین‌ها و مشاهیر هست، زرگری، معرفی زندگی روزمره، صنایع دستی، کشاورزی، حیات وحش و در دو قسمت موضع زندگی روستایی و اشایری و سمی بصری تشکیل دهنده این موضع هستند که انشالله به زودی نیست کتابخانه موضع رو راه اندازی می‌کنیم. که این دو موضع در واقع به همت و تلاشی که فرماندار محترم شهرستان سراوان با اهدای این ساختمان به میراث فرهنگی و توجهی که مدیر کل محترم میراث فرهنگی جناب آقای شهرکی داشتند راه اندازی شده است. اگر افتخار میکنیم برای اینکه ما دارای فرهنگ و تاریخ غنی هستیم، این کفایت نمی کند، بلکه از عموم مردم شهرستان سراوان در این راستا تقاضامندیم، باز هم مجدانه تقاضا میکنیم که ما رو یاری بدن. شعری که از این راه هاست، چرا که شاعرای ما استعدادهای بر نیروی آفرینندگی فراوانی دارند و به معرفی شهرستان سراوان در گذشته شاعرایی که داشتیم در قالب شعر زحمات فراوانی متحمل شدند و شهرستان رو معرفی کردند و همچنین تعدادی از شاعران معاصر هم هستند که انشاءالله در طول برنامه با بیان شعر خودشون به معرفی شهرستان سراوان خواهند پرداخت. داستان‌های حماسی در قالب شعر اومده، روایت تاریخی در قالب شعر اومده که همواره پژوهشگران به دلیل کمبود منابع تاریخی و مکتوب به این اشعار مراجعه می‌کنند که ما نیز امیدواریم در این راستا گام‌هایی رو برداریم. در پایان ضمن تقدیر و تشکر مضاعف از فرماندار محترم شهرستان سراوان جناب مهندس سجادی، مدیر کل محترم میراث فرهنگی حسین جناب آقای شهرکی، فرمانداری محترم ناحیه مقاومت بسیج سپاه شهرستان سراوان جناب سرهنگکول، شهرداران محترم سراوان محمدی، آقایان محمودی و دهواری، ریاست محترم اداره فرهنگ و ارشاد اسلامی آقای اربابی، ریاست محترم آموزش پرورش جناب آقای عرفانی، ریاست محترم جمعیت هلال احمر جناب آقای دهواری، مدیریت محترم جهاد کشاورزی جناب مهندس کرد، فرماندهی محترم انتظامی شهرستان سراوان جناب سرهنگ کاظمی و ریاست محترم بنیاد شهید جناب آقای اربابی، مدیران مدارس نمونه شهید مطهری و اطرت، دانشگاه آزاد اسلامی و گروه‌های موسیقی، شاعران و همکاران عزیزم و انجمن‌های شعر و ادب و موسیقی و تک تک شما عزیزان و ویژه بزرگواران و معتمدینی که قدم رنجی فرموده و در این مراسم ما حضور یافتند کمال تقدیر و تشکر را دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تشکر میکنم از حضور جناب آقای دهواری و به نیابت از شاعران عزیز که این بستر رو جناب آقای دهواری و فرماندار و دستاندرکارانی که ایشون اشاره کردند فراهم کردند، صمیمانه مراتب سپاس و قدردانی خودمون رو اعلام میکنیم. گرد هم آمده ایم، گرد هم آمده ایم تا گویای خدمت و تمدن خیش باشیم. خدمتی که ریشه چندین هزار ساله در تاریخ دارد، آنچه از آن زمان باقی و به دست ما سپرده اند کتیبه ها و سنگنگاره های ثبتی و غیر ثبتی است که خود مبین میراث فرهنگی ماست و فرهنگ ما همین آداب و رسوم ماست. گرد هم آمده ایم تا در این بستر فراهم شده بگوییم اجدادی نیاکانی داشته ایم، پوششی خطی زبانی داشته ایم، سنگنگاره های ما گوید به ما روزگاری باستانی داشته ایم. حمل و گهرام و چاکر شیمرید در کنار شاعرانی داشته ایم. در میان مستشاران بلند، در میان مستشاران بلند گر ببینی داستانی داشته ایم.